سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. تو این جلسه میخوایم در مورد دو تا تکنیک خیلی مهم توی موسیقی کلاسیک صحبت کنیم که به یکیش گفته میشه آکورد و به دیگری آرپژ. آکورد یعنی چند تا نوت همزمان، یعنی وقتی مثلا یک نوازنده گیتار چند تا سیم رو همزمان نگه میداره و به سیم ها ضربه میزنه، چند تا نوت موسیقی همزمان به گوش ما میرسه. یا مثلا نوازنده های پیانو چند تا کلاویه پیانو رو با انگشتاشون همزمان فشار میدن. این باعث ایجاد یک هارمونی و یک زیبایی خیلی جالبی توی موسیقی میشه که بهش گفته میشه آکورد. حالا وقتی که آکورد رو به نوت‌های سازندش اصطلاحاً میشکنیم، بهش گفته میشه آرپژ. یعنی آرپژ یعنی اینکه نوت‌های یک آکورد رو خیلی سریع اجرا کنیم تا به نوت آخر برسیم. حالا تو این جلسه می‌خوایم با مفهوم آکورد و آرپژ آشنا بشیم، علائم و نشانه‌های این دو تا تکنیک رو یاد بگیریم توی دستور زبان رسمی موسیقی و بعدش بریم سراغ اسکرچ و ببینیم از نظر کدنویسی و برنامه‌نویسی کامپیوتر ما چجوری میتونیم این دو تا تکنیک آکورد و آرپژ رو توی اسکرچ شبیه سازی کنیم. لطفاً جلسه رو با دقت ببینید. خب برای اینکه مفهوم آکورد در موسیقی رو خوب درک کنیم، من اومدم توی یوتیوب سرچ کردم میوزیک کورد، کلی کلیپ مختلف آورده. حالا یکی دو تاشو من میخوام اینجا بررسی کنم. ببینید این نوازنده گیتار با انگشتاش میاد جاهای مختلف سیم‌های گیتار رو نگه میداره که مربوط به نوت‌های مختلف هستن و بعد به همه سیم‌ها ضربه میزنه. یعنی ما یک هارمونی بسیار زیبا رو که از چندین صدا ساخته شده با هم میشنویم. Like your basic G major, C major, D major, E minor, A minor, and so on. دقت کردید این میشه آکورد، یعنی صداهای همزمان، صدای چند تا نوت همزمان که توسط نوازنده اجرا بشه بهش گفته میشه آکورد. توی پیانو هم دقیقاً داریم. این کلیپ رو نگاه کنید، اینجا ببینید چند تا نوت همزمان، یعنی انگشتای این نوازنده همزمان چند تا کلاویه پیانو رو با هم فشار میدن و مثلا 3 تا صدای مختلف یا 4 تا صدای مختلف داره پخش میشه. B flat, F, B flat, D minor. میبینید مثلا 3 تا الان صدای مختلف پخش شد. حالا مثلا وقتی جلوتر میره دیگه مثلا با انگشت راستش ببینید داره یک ملودی رو اجرا میکنه و با دست چپش داره آکوردهای مختلف رو با این ملودی ترکیب میکنه. این چقدر هارمونی زیبایی میگیره این موسیقی. So all those three are chord tones. E process. پس به این نوت‌های همزمان از نظر صدایی گفته میشه آکورد. توی موسیقی غربی خیلی خیلی مهمه برای ساخت هارمونی‌ها، هم توی پیانو و هم گیتار. توی موسیقی ایرانی هم داریم آکورد نوازی، ولی خیلی مثل موسیقی غربی مهم نیست آکورد نوازی توی موسیقی ایرانی، ولی توی موسیقی غربی بسیار مهمه. حالا بریم سراغ اسکرچ. ببینید ما اینجا داریم با کمک برنامه نویسی کامپیوتر موسیقی یاد میگیریم دیگه، درسته؟ پس باید تو این دستورها دنبال یک دستوری باشیم که یک کاری رو همزمان برامون انجام بده. توی برنامه نویسی اسکرچ این همزمان بودن دستورات رو آوردن به صورت بلوک های ارسال و دریافت پیام برامون گذاشتن. میبینید 3 تا بلوک اینجا داریم توی بخش ایونت که مربوط به ارسال و دریافت پیامن. وقتی ما یک پیامی رو منتشر میکنیم، خب همه بلوک هایی که زیر این بلوک هستن شروع میکنن با هم کار کردن. ببین مثلا من 3 تا از این استفاده میکنم، خب 3 تا بلوک دریافت پیام استفاده میکنم برای مثلا پیانو. خب اینم یه مقدار کوچیک‌تر میکنیم. حالا اینجا میگم وقتی که پیغام مثلا شماره 1 منتشر شد، 3 تا نوت
موسیقی به صورت همزمان منتشر بشه. یکیشو مثلا میذاریم نوت 2 نوت 60، یکیشو میذاریم نوت 62 و یکیشو میذاریم نوت مثلا 64. دو ره می. درسته؟ حالا وقتی که روی این کلیک میکنم این سه تا همزمان با هم منتشر میشن. ببینید چقدر صدای جالبی میشه. حالا مثلا میتونیم سازش رو هم اینجا تنظیم کنیم. بذاریم ساز پیانو که بعد برای اون یکی بکنیمش ساز گیتار. ببینید نوتش رو هم عوض میکنم. مثلا ببینید دو می مثلا سول، دو می سول. ببینید حالا اینا رو که جدا کنم ببینید صدای تک صدایی رو خوب گوش کنید. حالا 2 تا نوت همزمان، حالا 3 تا نوت همزمان. توی دستور زبان موسیقی هم علامت آکوردها به این صورت هست: نوت‌های موسیقی روی هم. ببینید الان اینجا هر کدوم از این خط‌ها مربوط به فرکانس‌های موسیقی بود و علامتشون مربوط به ارزش زمانیشون بود. حالا آکوردها دقیقاً ببینید چند تا نوت همزمان داریم که فرکانس‌های مختلفی دارن اما از نظر ارزش زمانی با هم برابرن. الان مثلا اینجا یک آکورد دو صدایی داریم، 2 تا فرکانس مختلف اما از نظر ارزش زمانی هر دوتاشون 2 بیتسن. بعد میایم جلوتر اینجا میبینید یک آکورد 1 بیتسی داریم، یک آکورد 1 بیتسی. اینجا یک آکورد نیم بیتسی داریم. دقت میکنید 2 تا صدای مختلف. و اینجا هم یک آکورد 3 نوتی ولی 4 بیتسی. این علامت نوشتن آکورد توی دستور زبان موسیقی هست. اینجوری آهنگ که داره اینجوری میاد جلو چند جا آکورد داره، مثلا اینجا آکورد داره، اینجا آکورد داره و صداهای مختلفی به گوش میرسه. حالا برای اینکه آکوردها رو خوب درک کنیم میتونیم از این نرم افزار لگو دیجیتال دیزاینر هم کمک بگیریم. مثلا اگه یه خط موسیقی باشه هر کدوم از این رنگ ها نماینده یه نوت موسیقی هستن و ابعاد این بلوک های لگو هم از نظر ارزش زمانی اون نوت های موسیقی هست. حالا وقتی که اینجا داره میاد جلو مثلا میرسیم به یک بلوک 1 بیتسی، این 1 بیتس دیگه. اینجا وقتی که 3 تا صدا همزمان منتشر بشه میشه آکورد. ببینید اینجا آکورد 3 نوتی دقیقاً از نظر ارزش زمانی برابر ولی 3 تا صدای مختلف. بعد مثلا این موسیقی میاد جلو اینجا میرسیم به یک نوت مثلا 2 بیتسی. اینجا میخوایم یک آکورد 2 نوتی بسازیم. بعدش میخوایم یک آکورد مثلا نیم بیتسی بسازیم. اینجا اینو میذارمش اینجا و مثلا الان اینجا ببینید شد یک آکورد 3 صدایی ولی نیم بیتسی. پس اینجوری آکوردها توی بلوک های لگو هم مشخص میشن. حالا به عنوان تمرین میخوام این خط موسیقی رو که چند تا آکورد داره توی اسکرچ بسازم. ببینید اینجا میام میگم وقتی که پرچم سبز کلیک شد خب یک نوت 2 ضربی داریم. پس اینجا می‌نویسم 2، فرکانسش هم که 67. پس اینجا می‌نویسم 67. بعدش میرسیم به یه آکورد. اینجا که میرسیم به آکورد نیاز به بلوک ارسال پیام داریم. پس باید یک بلوک بیاریم، یک پیغام جدید، اسمشو میذارم مثلا آکورد 1. خب آکورد 1 رو درست میکنم. بعد یکی از نوت ها رو اختصاص میدم به این. ببین الان اینجا میام مثلا میگم که نوت فا، چون فا دیز شده باید دقت کنید فا دیز شده پس میشه 66. اینجا می‌نویسمش 66 به خاطر این علامت فا دیزه و از نظر ارزش زمانی هم 2. حالا کنارش خب اینجا میگم وقتی که پیغام آکورد 1 رو دریافت کردی نوت موسیقی لا، ببینید لا که به مول دیز نیست پس اینجا می‌نویسمش 69 و 2 بیتس دقیقاً برابر این. می‌بینید حالا اینجوری میزان اولم دقت می‌کنید این شد میزان اول. حالا میرسیم به میزان دوم. حالا میتونیم یه مقدارم تمپو رو بیشتر کنیم که سریعتر این رو پخش کنه برامون. تمپو رو کردم 90. بعد میرسیم به یه آکورد 3 صدایی. پس الان اینجا باید یه پیغام دوباره منتشر بشه، اسمشو میذارم آکورد 2. بعد آکورد 2 که پیغامش منتشر شد یک
بلوک یک بیتسی نوت 67 و بعدش نیاز به 3 تا صدای دیگه داریم. ببینید اینجا میگیم وقتی که آکورد دو رو دریافت کردی باید 3 تا یا 2 تا صدای دیگه، یکیش نوت 2 هست 72. ارزش زمانی هاش هم یادتون نره، این باید 1 باشه. ببین به دقیقاً برابر این. اگه اینا رو من یه مقدار بذارم اینجا، اینا رو کامل میبینیدشون شما. اینم میذارم اینجا، دوباره از روش کلیک راست میکنم، دوپلیکیت رو میزنم و اینجا میبینیدشون. این دقیقاً 1 بیتسه، اینجا هم 1 بیتسه. فقط فرکانس بعدیش باید بشه نوت می یا 76. اینجا میشه 76. درست شد. بعد میرسیم به 2 تا نوت نیم ضربی که آکورد ندارن. بعدش میرسیم به آکورد نیم بیتسی. پس اینجا یک آکورد باید منتشر بشه. آکورد 3 که منتشر شد پیغامش. بعد یکی از اینا مثلا الان میگیم نوت ر، نوت 62. میبینید نوت 62 ولی نیم بیتس. بعدش دوباره همین رو کپی میکنیم میذاریمش اینجا. خب آکوردش رو فقط عوض میکنیم. اوکی رو میزنم. بعد اینجا باید از روی این کپی بگیریم، اینجا بنویسمش آکورد 4. دقت میکنید نوت اولش دقیقاً 62، اینجا رو دقت کنید 62. اما نوت بعدیش روی خط بین خط سوم و چهارم هست که میشه لا، یعنی 69. ببینید اینجا باید بنویسمش 69. خیلی مهمه که بیتس هاشون هم درست کنیم. ببینید اینجا نیم بیتسیه، پس باید این یکی هم نیم باشه. دقت میکنید اینجا هم باید نیم باشه. اینا رو خیلی خیلی مهم هست که دقت کنیم. ببین اینجا هم یه اشتباهی دارم، اینجا آکورد 3 ولی اینجا نوشته آکورد 2. پس اینو باید درستش کنیم، بکنیمش آکورد 3 از نظر نوت هم. ببین این 62، این یکی میشه روی خط سوم که سی بمول هست، سی بمول. پس اینجا باید دنبال سی بمول بگردیم 70. درست شد. این ببین دقیقاً هم این نیم بیتس ها خیلی مهمن، هم شماره های آکورد. اینا رو نباید اصلا اشتباه کنیم. بعد حالا میرسیم به 2 تا بلوک نیم بیتسی. ببین اینجا میزنم نیم، اینجا نیم، اینجا 67 و نوت بعدیش میشه 74 که میشه نوت ر. درست شد. حالا میرسیم به یه آکورد 4 بیتسی که 3 صدایی هم هست. پس اینجا از بلوک پیغام استفاده میکنم، میگم پیغام آکورد 5 منتشر بشه. اوکی. بعد یک بلوک 4 بیتسی میذارم اینجا. خب یکی از اینا رو اختصاص میدم، مثلا الان نوت می هست 64 رو میذارم اینجا. حالا اگه از روی این کپی بسازم باید 2 تا کپی بسازم و نکته مهمش اینه که اینا رو باید بکنم 4 که از نظر موسیقی درست بشه. آکوردش باید بکنم آکورد 5 و نوت هاش رو باید بکنم نوت 67 و نوت 72 که میشه 2. دقت کردید خیلی مهم هست این تنظیم کردن این آکوردها. شما قبل از شروع آکورد یه پیغام منتشر میکنید، یکی از نوت ها رو میذارید زیر آکورد و بقیهش رو با این بلوک ارسال و دریافت پیام باید کار کنید. الان این خط موسیقی رو من توی اسکرچ درست کردم. حالا کنار آکورد یه تکنیک دیگه هم تو موسیقی داریم به اسم آرپژ.
خب آرپژ علامت نوشتنش توی موسیقی خیلی شبیه آکورد هست، فقط این علامت مارپیچ رو کنارش داره. یعنی فرقش با آکورد تو اینه که این علامت رو کنارش میذارن. دقت میکنید آرپژ از نظر صدایی یعنی این نوت‌های یک آکورد خیلی سریع اجرا بشن تا به نوت آخر برسن. خیلی سریع باید این نوت‌ها اجرا بشن تا به نوت آخر برسن. به این گفته میشه آرپژ. حالا آرپژ بعضی وقتا میتونه بالا رونده باشه، یعنی از پایین ترین نوت شروع کنیم برسیم به بالاترین نوت، یا بعضی وقتا میتونه پایین رونده باشه، یعنی از بالاترین نوت شروع کنه و برسه به فرکانس پایین‌تر. درسته؟ اما از نظر علامتی اگر دقت کنید می‌بینید ما اینجا یک علامت جدیدی داریم برای اینکه اون نوت‌های آرپژ خیلی سریع اجرا بشن. اومده از سلاچنگ استفاده کرده. ما توی موسیقی ارزش زمانی‌ها رو نصف کردیم دیگه، گفتیم این نصف میشه. خب بعد این دوباره نصف شد، اینم دوباره نصف شد و چنگ هم دوباره نصف شد، رسید به دولاچنگ. حالا دولاچنگ هم اگر از نظر ارزش زمانی به دو بخش تقسیم بشه میشه نوت سلاچنگ، و خود سلاچنگ هم حتی میتونیم به دو بخش تقسیم کنیم که اصطلاحاً بهش گفته میشه چهارلاچنگ. سکوت هم که معادل اینها هست دیگه، درسته؟ دقیقاً هر نوت موسیقی رو ما از نظر ارزش زمانی به دو بخش تقسیم کردیم. حالا مثلا این دقت کنید برای ساخت آهنگی که توش سلاچنگ و چهارلاچنگ داریم باید از این عددها توی اسکرچ استفاده کنیم. 125 هزارم و 625 دههزارم میشه از نظر ریاضی. خب به خاطر این مثلا اینو اگر بخوام توی اسکرچ بهتون نشون بدم، مثلا اینجا ببینید یک نوت نیم بیتسی داریم. خب اینو میذارمش اینجا، خب اینجا میذارمش نیم، بعدیش میشه 4 تا نوت سلاچنگ. دقت میکنید 4 تا نوت سلاچنگ. حالا ارزش زمانیشون دیگه باید بشه 125 هزارم، یعنی اینجا باید بنویسم 125. حتی اینا رو میتونستم تکرارم بکنم خیلی بهتر بشد اینجوری. میبینید چقدر سریع اجرا میشه. حالا تمپوشو من میارم پایین‌تر، 60ش میکنم، مثلا 30 میکنمش تمپو رو. میبینید حالا با تمپوهای خیلی بالا دیگه خیلی صدا سریع‌تر میشه، مثلا با تمپو 90. ببینید چقدر سریع‌تر میشه. بعدیش میشه چهارلاچنگ، یعنی دقیقاً یه نوت موسیقی مثلا نیم بیتسی میذارم اینجا و اینجا حالا به فرکانساشون کار نداریم دیگه، فرکانساشون میتونه متفاوت باشه، ولی اینجا دقت کنید میبینید معادل 8 تا نوت چهارلاچنگ داریم. پس یه دونه از اینا رو اینجوری میذارم. برای چهارلاچنگ میتونیم مثلا اینجوری بنویسیم 625 دههزارم، 625 دههزارم. یا از بلوک های عملگر استفاده کنیم، مثلا اینجوری بلوک عملگر بیاریم بگیم 125 هزارم رو تقسیم بر 2 کن. اینا دقیقاً یه چیز میشن دیگه. مثلا برای بعدی ببینید اینو میذارمش اینجا. حالا باید 8 بار از این تکرار کنیم و البته فرکانساش اگر مختلف بود که فرکانس‌های مختلفی رو اینجا میتونیم بدیم. پس از نظر ارزش زمانی اگر دقت کنید این نیم بیتسه. خب این 4 تا هم با هم میشن نیم بیتس، یعنی این جمعاً میشه 1 بیتس موسیقی. حالا دوباره اینجا نیم بیتسه، این 8 تا هم از نظر موسیقی میشن نیم و جمعش میشه 1 بیتس. دوباره جمع این میشه 1 بیتس و جمع این میشه 1 بیتس. یعنی اینجا متوجه میشیم که این موسیقی که داشتیم 2/4 بوده از نظر میزان بندی. این خط میزانه دیگه، درسته؟ پس خیلی به این سلاچنگ و چهارلاچنگ میتونید توجه داشته باشید. حالا آرپژ دقیقاً اجرای چند تا نوت هست خیلی سریع به طوری که به آخرین نوت آکورد برسیم. حالا میتونیم کلیپ های خیلی زیادی رو توی یوتیوب ببینیم که آموزش آرپژ دادن. من چند تاشو اینجا باز کردم با ساز گیتار و پیانو. دقت کنید الان اینجا
اول یک آکورد رو اجرا میکنه. ببینید این آکورد بود. حالا همینو به صورت آرپژ اجرا میکنه. این چقدر سریع به نوت آخر رسید. اولی آکورد بود، دومی آرپژ. حالا ببین اینا آرپژ هستن. اول خیلی با سرعت کم تمرین میکنن و بعد سرعتش رو بیشتر میکنن. تو ساز گیتار مثلا تو ساز پیانو رو دقت کنید، مثلا یک آکورد هست که با سرعت بالا این الان آکورد، بعد حالا تقسیمش میکنه به نوت‌ها ولی خیلی سریع که بهش گفته میشه آرپژ. یا مثلا اینجا رو دقت کنید، این آکورد بود. حالا اینو خیلی سریع که اجرا کرد شد آرپژ. خب حالا اگه بخوایم صدای آرپژ رو توی اسکرچ شبیه سازی کنیم، این نوت‌های آرپژ رو من کنار اسکرچ گذاشتم و میخوام مثلا این بخش رو بسازم. الان دقت کنید، یک آکورد یک بیت سی ولی با 4 تا صدا. اما مثل آکورد اینا همزمان نیستن. یک علامت اینجوری که کنارش گذاشته باشه یعنی آرپژ، یعنی 3 تا نوت اول رو خیلی سریع اجرا کنید تا برسی به نوت آخر. حالا به این نیم دایره های زیرش کار نداریم، اینا رو توی جلسات آینده در موردش صحبت میکنیم. الان یک آرپژ 4 نوتی داریم، پس اینجوری میام 3 تاش میشه 125,000. دقت میکنید 3 تا 125,000. آخریش خب اینجوری میشه، آخریش یک بلوک یک بیت سی بود دیگه، درسته؟ 3 تا 125,000 بعد از یک کم بشه. پس میتونیم از بلوک های عملگر مثلا استفاده کنیم. اینجا بنویسیم منها 1، بعد اینجا ضرب 3 در 125,000. دقت کنید اینجا اسکرچ یک زبان برنامه نویسی هست که پایه و اساس برنامه نویسی هم ریاضی هست و اساس موسیقی هم بر ریاضی هست. ببینید اینجا دقیقاً اینو میبینیم. خب ما کامل انگار داریم با ریاضی با جمع و منهای موسیقی رو میسازیم. حالا باید بریم سراغ فرکانساش. ببینید نوت دو، نوت می، سول و دوباره دو. پس اینجا نوت دو 60، بعد دوباره نوت می و نوت سول و در آخر میرسه به نوت 72. الان این آرپژ ببینید. حالا میتونیم مثلا با تمپوهای مختلف این رو امتحان کنیم. الان مثلا با تمپو 60، با تمپو 90، ببینید با تمپوهای مختلف. یا مثلا این یکی آرپژ خب بالا رونده بود، این یکی پایین رونده است و 4 صدایی دوباره. حالا که 4 صدایی دقیقاً اینجا می نویسم 125,000، 3 بار تکرارش میکنم تا برسه به نوت آخر. نوت آخر چی باشه؟ نوت آخر اینجا باید 2 باشه، 2 منهای 3 ضرب در 125,000. دوباره موسیقی با ریاضی اینجا ترکیب شد. پس اینجا می نویسم 2، خب اینجا هم می نویسم 3 ضرب در 125,000. میبینید حالا باید فرکانساش، این که نوت 76 هست، میبینید 76، بعدیش میشه نوت 2 میشه 72، بعدیش میشه نوت سول 67 و بعدیش میشه نوت می که میشه 64. الان این شد این آرپژ. یا مثلا این یکی رو دقت کنید، این یکی 3 صدایی هست، پس برای این یکی باید 2 تا بلوک 125,000 بذارم. از این بود استفاده میکنم، میگم 1 منهای 2 ضرب در 125,000. این هم شد این آرپژ. البته باید نوتاش رو هم درست کنیم. ببینید این الان لا، دو و می هست، پس اینجا لا 72 و می اکتاو بالاتر 76. ببینید 76. الان این شد این آرپژ، این شد این آرپژ. درست شد. پس خیلی اینجا مهم هست که ما بتونیم زمان بندی موسیقیمون رو درست کنیم. زمان بندی موسیقی خیلی اینجا مهمه.
مثلا اگه اینجا یک خط موسیقی باشه، اینجا رو دقت کنید یک آکورد 5 صداییه. خب 1 2 3 4 5 اینو میخوایم تبدیلش کنیم به آرپژ. 4 تا نوتش باید خیلی سریع اجرا بشه و برسه به نوت آخر. حالا این بلوک ها معادل دولاچنگ بودن دیگه، درسته؟ ما اگر میتونستیم توی بلوک های لگو مثلا این رو نصف میکردیم، اون وقت نصفش میشد سلاچنگ، یعنی 3 تا پرچم داشت. ولی اینجا نمیتونیم این کار رو انجام بدیم چون بلوک های لگو این کوچکترین بلوک لگو هست. به خاطر همین الان من اومدم این آرپژ رو با دولاچنگ درست کردم. گفتم این تبدیل بشن به دولاچنگ و بعد برسه به نوت آخر که بلوک زرد رنگ هست. فقط نکته اینه که جمع ارزش زمانی اینها میشه 2 بیت و این آکورد هم 2 بیتسی هست. دقت میکنید این خیلی از نظر ارزش زمانی مهم هست که آرپژ دقیقاً برابر اون ارزش زمانی آکورد باشه. خب تو این جلسه آکوردها در موسیقی رو یاد گرفتیم. گفتیم که طبق ارزش زمانی نوت‌ها وقتی که چند تا صدا همزمان با هم منتشر بشه بهش گفته میشه آکورد. الان اینجا مثلا ببینید طبق ارزش زمانی این نوت 1 بیتسی 3 تا نوت، 3 تا صدا همزمان با هم اینجا منتشر میشه که این آکوردها نقش خیلی مهمی توی ایجاد هارمونی و زیبایی توی سازهایی مثل گیتار و پیانو دارن. بعد گفتیم که آرپژ ها آکوردهای باز شدن، یعنی وقتی یک آرپژی بالا رونده باشه یا پایین رونده، اون 3 تا نوت اول خیلی سریع اجرا میشن تا برسه به نوت آخر. الان اینجا برای این آرپژ نوت آخر میشه این، برای این یکی نوت آخر میشه این و این نوت های قبلش باید خیلی سریع به صورت مثلا 3 لاچنگ یا حتی 4 لاچنگ منتشر بشن تا برسه به نوت آخر. و نکته خیلی مهم آرپژ ها این بود که ارزش زمانیشون باید دقیقاً معادل ارزش زمانی اون آکورد باشه، یعنی جمع ارزش زمانی نوت ها دقیقاً باید بشه 1 بیت که موسیقیمون از نظر نظم زمان به هم نریزه. پس این هم شد از آرپژ ها. گفتیم که این 3 لاچنگ ها در واقع تقسیم نوت دولاچنگ هستند به 2 بخش، یعنی از نظر زمانی یه نوت دولاچنگ رو ما میتونیم به 2 بخش تقسیم کنیم که میشه 2 تا 3 لاچنگ. شبیه همین بلوک های لگو. البته ما از اینجا به بعد این بلوک های لگو دیگه وجود ندارن، ولی اگه بخوام مثال بزنم انگار این بلوک لگو رو تقسیم بر 2 کردیم. حالا بعدش گفتیم که یه دونه نوت 3 لاچنگ رو هم میتونیم به 2 بخش تقسیم کنیم که میشه 2 تا 4 لاچنگ. انگار این بلوک لگو رو هم نصف کردیم که میشه نوت‌های خیلی سریع. از نظر ارزش زمانی بسیار این نوت‌ها سریع هستن، نوت‌های 3 لاچنگ و 4 لاچنگ. اما نکته خیلی مهمی که آکوردها دارن اینه که طبق گام در موسیقی هستن. ما تو جلسه قبل گفتیم که توی موسیقی اون الگویی که همه نوت‌ها داخلش قرار میگیرن و میگن گام. حالا اگر دقت کنید ببینید مثلا کل آکوردهایی که برای گیتار هست رو تو این تصویر میبینیم و اسمی که به هر آکورد اختصاص داده و جای انگشت‌هاش روی سیم‌های گیتار. ببینید این 6 تا سیم گیتاره، خب که جای انگشت‌ها یا جای نوت‌ها رو اینجا بهمون نشون داده. نکته‌ای که داره اینه که ببینید مثلا بعضیاش نوشته ماژور، مینور، مثلا نوشته الان اینجا دقت کنید دی مینور، اینجا مثلا دی ماژور. پس آکوردها و آرپژها دقیقاً طبق گام هستن. حالا من اون پروژه گام رو باز میکنم، اینجا ببینید الان مثلا میذاریمش رو مینور، بعد اینجا روی این پرچم سبز که بزنیم میگه کدوم نوت مثلا میخوای گام مینورش رو بسازی. من میگم مثلا نوت 64 یا می. خب اینجا میذارم 64. ببینید 64 این صداها دقیقاً صداهای گام دی مینور هستن. حالا آکورد و آرپژی هم که توی این موسیقی استفاده میشه باید دقیقاً طبق این گام باشه. یا مثلا یه بار دیگه من ماژور رو امتحان میکنم، میذارمش ماژور، ببینید اینجا تغییر کرد. این روی میزنم میگه چه شماره نوتی، مثلا من میگم از نوت 67. خب یعنی سول ماژور. این سول ماژور میشه
حالا آکورد و آرپژ این گام دقیقاً طبق این نوت ها خواهد بود. خب برای تمرین این جلسه هم آهنگ زیبای رقص بهار رو از استاد روحانی براتون در نظر گرفتم. نوتاشو اینجا نوشتم، میزانهاش با شماره مشخص شده، هم آکورد داره و هم آرپژ. خیلی دقت کنید که بعضی موقع‌ها آکورد رو اینجوری می‌نویسن، یعنی چون نمی‌خوان این دایره ها با هم بچسبن میان مثلا یکی رو میارن اینور. دقت می‌کنید بعضی موقع هم خط استفاده می‌کنن، یعنی اولیشو از این علامت دایره موسیقی میذارن، بعد دیگه بقیه‌شو از خط استفاده میکنن. خیلی به این نکته ها توجه داشته باشید. اینا دقیقاً آکورد هستن و اینجا هم که آرپژ داریم، یک آرپژی که بالا رونده است، یعنی این دوتا نوت باید خیلی سریع اجرا بشن تا برسه به نوت آخر. اینجا هم دقیقاً توی این جدول راهنما علامتشو گذاشتم. چند تا نوت اول رو خیلی سریع اجرا کنید تا برسه به نوت آخر. این سرعت رو هم که 125,000 باید بذاریم از نظر ارزش زمانی سلاچنگ. نکته دیگه هم که این آهنگ داره اینه که تمپوش 120 برای نوت نقطه دار نوشته شده، باید یه مقدار از این بیشتر بگیم. مثلا من 150 در نظر گرفتم این تمپو رو و گامش هم که گام ای مینور هست، یعنی می مینور. مثلا میتونیم بیایم سراغ این نرم افزار خودمون و اینو بکنیمش، ببینیم مینور، اگر ماژور بود بکنیدش مینور، بعد رو این بزنید میگید از نوت 64. حالا دقت کنید این نوت ها نوت هایی هستن که این آهنگ باش ساخته شده. ببینید می، فا دیز، خیلی مهمه که تو این آهنگ فا دیز هست. حالا مثلا اینجا رو دقت کنید، الان ببینید فا دیزه، اینجا دیگه فا دیگه درسته 77، اینجا هم فا رو دیز کرده. حالا من یه این آهنگ رو توی اسکرچ ساختم، اینجا بهتون نشونش بدم. ببینید الان این رو هم که کوچیک‌تر می‌کنیم میذاریم کنارش. خب میزان 6 و 7 یه کمی شاید سخت باشه، من 6 و 7 رو بهتون نشون بدم. این میزان ششم هست که دو تا آکورد داره. ببین آکورد 1.5 بیت سی، بعد پیغام آکورد شماره 3 شماره بندی کردم آکورد رو، پیغام آکورد شماره 3 که منتشر شد یه نوت موسیقی پخش بشه و بعد این 3 تا نوت بعدی. ببینید این 3 تا نوت بعدی، بعد برای 7 هم دقیقاً همین، پیغام آکورد 4 منتشر بشه، یه نوت میشه 64 و 3 تا نوت بعدی. این 3 تا نوت بعدی این آکورد که شد این، ببینید این آکورد 6 هست. 7 رو هم که بهتون نشون بدم یک آرپژ هست، 2 تا 125,000 گذاشتم با یه دونه نوت آخر که نوت آخرش این بوده 71 و ارزش زمانیش هم درست کردم، گفتم 1.5 منهای 2 ضرب در 125,000 که جمع اینا باید بشه 3. تمام میزانهای موسیقی رو اگر دقت کنید جمع بیتساش میشه 3 بیتس. ببینید مثلا اینجا ببینید این یک، این یک، اینم یک، چه آکورد داشته باشه چه نداشته باشه. اصلا میزان بندی موسیقی برای اینه که ما ارزش زمانی همه میزان هامون یکسان باشه. بعد به تکرارهاش هم خیلی باید دقت کنید. ببینید تکرار زیاد داره، مثلا این بخش تکرار میشه، این میزان 3 بار تکرار میشه. بعد میزانهای تکراری داریم، به میزان 7 و 11 دقیقاً برابرن، به خاطر همینم من 2 بار 7 گذاشتم. یا مثلا میزان 10 و 12 دقیقاً این همه، یا همه رو باید از این تکراراش استفاده کنیم. و این آهنگ زیبا رو توی اسکرچ
خودتون کد نویسیش رو انجام بدید. امیدوارم رقص زندگیتون همیشه بهاری باشه. این آهنگ زیبا رو گوش میکنیم و تا جلسه دیگه خداحافظ.